سلام عزیزای دل اوشبرگ، حالتون چطوره؟ امروز قراره با هم کوکو سیب زمینی درست کنیم. ولی کوکو سیب زمینی چجوری؟ به سبک اوشبرگ خیلی خوشمزه است. حتما با من همراه باشید تا آخر ویدیو. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. حتما سابسکرایبتون رو چک کنید که نپریده باشه. اون زنگ برام بزنید تا ویدیو خوشمزه منو عجب کنید. خیلی دوستتون دارم. بزن بریم با هم کوکو سیب زمینی درست کنیم. خب سیب زمینی داریم. سیب زمینی ها رو باید با دنده درشت به این صورت. چرا به این صورت؟ چون این حالت خلالی در بیاد. خیلی با حوصله. خب ظرف آب داریم، آب خنک. سیب زمینی رو توی میخوابیم توش به این صورت. یکم نمک بهش اضافه میکنیم. یه هم میزنیم که قشنگ نمک ها به خوردش. بعد از 10 دقیقه آب کشش میکنیم. خب بریم مواد دیگر رو آماده کنیم. گشنیز یا جعفری داریم. حالا اگه شما دوست داشتید جعفری استفاده کنید، اگه دوست داشتید گشنیز استفاده کنید. من از گشنیز استفاده میکنم که خیلی طعمش با عطرش دوست دارم. خب خوردش میکنیم به همین راحتی. زیادم نمیخواد خورد بشه. خب دوستای عزیزم، 3 حبه سیر داریم. با این رنده کوچیک رندش میکنیم. یه پیاز کوچیک داریم، اونم رنده میکنیم. متوسط پیازا. سیب زمینی رو آبکش کردم. الان میخوایم موادمون رو همه رو با هم قاطی کنیم. جعفری یا گشنیز رو اضافه میکنیم، سیر و در آخر پیاز. یک عدد دو عدد و 3 عدد. یه قاشق چایخوری نمک داشتیم. یه قاشق چایخوری پاپریکا داشتیم. نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه داشتیم. خب حالا این مخلوط همه رو با هم قاطی میکنیم به این صورت. اگه دوست داشتید یه مقدار نمکش هم بیشتر بریزید، هیچ مشکلی پیش نمیاد. خب گازمون روشنه، توش روغن میریزیم تو مایع تابه. البته رو گاز نه، رو مایع تابه. که داغ شد نصف از کوکو سیب زمینیمون رو میریزیم توی مایع تابه به این صورت. حالا نوبت خوشمزه هست. خوشمزه چیه؟ پنیر چدار. اینم از پنیر چدار. پنیر چدار رو میریزیم روی سیب زمینی.
ما بقیه سیب زمینی ها رو روی پنیر میریزیم خیلی با دقت. زیر شعله رو کم میکنیم، جای محتوا رو میزنیم که قشنگ به حال فرصت سرخ بشه. خب یه سر به غذا میزنیم ببینیم چقدر پخته زیرش. آروم، خیلی آروم بغلشو باز میکنیم اینجوری. خب یه مقدار دیگه میخواد، پس درش رو دوباره میزنیم. خب حالا موقع برگردوندن غذاست. آیا بمونه تو؟ بله. حالش میدیم به این صورت قشنگ میره تو محتابه. میذاریم نم اون سمتش هم سرخ بشه.